سهیل ماهی فروش هستم. درسته من یه زن هستم، پرچم زن‌ها رو میبرم بالا، ولی زندگیم یه طوری بوده که از اون اولش من تو مردها بزرگ شدم. من اهل تنکابون هستم، چون خانواده‌ام مال بندر انزلی بودن. ما دیگه تو بندر انزلی موندیم. دارای 5 تا برادر بودم، 2 تا خواهر. پدر من اون موقع صید صیادی داشت. من از 6-7 سالگی تو دریا شنا می‌کردم. کم کم شدم به سن 12-13 سالگی خودم دیگه با بابام میرفتم دریا. برادر بزرگ من که میومد دریا، منم همش با همینا بودم. در سن 13 سالگی پشت فرمان قایق نشسته بودم. مثلا بابام یه بار دستش شکسته بود، کسی نبود که مثلا تور ماهی کولی بریزه، من بردم ریختم. و 16 سالگی یه ازدواج بیخود که چی بگم، همسر من تو شیلات کار میکرد. اینا اومدن گفتن که این پسره، گفتم آقا من نمیخوام، من خوشم نمیاد. به زور سفره اخپن شد که اصلا من لباس عروس نپوشیدم. اون آقایی که داشت مثلا قطبه، گفتم آقای الانیا صاحب 10 تا بچه‌ام باشم من دستش جدا میشم. من که بله نگفتم، برادرم با چکش من دیگه موندم دیگه. تمام شد. اصلا متنفر از زندگی که مثلا میدونی چطوری تنفر پیدا کردم. اون آقا دیگه یک زن داشت، اگر زن نداشت بازم من ناراحت نبودم که گفتم آقا میخوام آشیانه کسی دیگه رو به هم بزنم، من نمیخوام. یه پسرم به دنیا اومد، بعد از پسرم 1 سال 2 سال دیگه این چی شد، بعد سومی، بعد چهارمی گفتم دیگه جدا میشم. تمام خرجشم مادر پدرم میداد. تا چقدر به پدر مادرم میگم آقا تو به من پول بدی، تو بچه‌م لباس نداره، من بره‌ای ندارم. دیگه نگفتم که آقا دارم جدا میشم. خودم تصمیم گیرنده شدم، گفتم باید با زندگی خودم بجنگم، با این یکی دیگه من نمیتونم بجنگم. از اولم نبود، نواس اینطوری میشد، حالا که شد. ما اومدیم بچه‌ها رو بگیریم، قاضی به من گفت که نمیتونی بچه‌ها رو بزرگ کنی. گفتم یک وظیفه آقای قاضی میمالم به تنم، این بچه‌ها رو میمالم، فقط اذعانت بچه‌ها رو به من بده. دیگه حقی نداره برای دیدن بچه‌های من بیاد، حقی نداره اون اصلا اسم پدر روی این بچه‌ها باشه. من برای این بچه‌های من تک تک هم پدر شدم هم مادر. دیگه کارهای مردونه دست زدم، سبزی فروشی زدم، ضرر کردم. فکر کن میوه فروشی زدم، ضرر کردم. خونه داشتم مال من نبود، در نداشت، شیشه نداشت، پیکر نداشت، هیچی نداشت، پلاستیک زده بودم، حموم نداشت. با این سختی‌ها من مقاومت کردم. من یه دوست داشتم پزشک ارتش بود، اون صاحب بچه نمیشد. به من میگفت سهیلا جان این بچه کوچیک که به من بده، به نام من خونه رو برم به نام این بچه بزنم. بهش گفتم فادی جان میتونم این ناخونه از گوشتم جدا کنم؟ 10 بار گفت اون کوچیکه رو به من بدی، من نگه میدارم. با دل جون گفتم نه اصلا این حرفش نزن. الان بهترین زندگی رو دارم، ناراحت نیستم، ولی این خاطرات که یادم میاد ولی میسونه. دخترم من میرفت بازی میکرد با دوستش، میومد اون مامان بریم نده پلو نداریم بخوریم، کوچولو بودن. گفتم چرا؟ الکی قابلمه رو گذاشتم رو گاز که بچه‌ها داد نکنن، من هیچی ندارم. میآوردم بالا میگفتم همسایه نفهمه ما هیچی نداریم بخوریم، بچه من گرسنگی میخوره. یه روز همین دختر من دانشجو بود، گفت که
گفت مامان. گفتم بله. 30 تومن پول کتاب زبان، مترجم زبان دیگه، 30 تومن پول کتابم شده. گفتم خب من چی بکنم خدایا، من چی بکنم، من پول ندارم این بچه بدم. گفتم که سالون دیدم یکی مسافر به من خورد، تو خط ویژم کار میکردم دیگه، مسافر خورد گفت ما رو ببر آب این کیوی آب گرم. گفتم 30,000 تومن میگیرم شما رو ببرم و برگردونم. گفت زیاده. اون موقع 30 تومن خیلی زیاد بود. گفت 25 تومن میدم. گفتم نه. تا حالا اون جاده رو نرفته بودم، خدای من شاهده. جاده خلخال شما بزنید اون موقع خیلی وحشتناک بود، الان راه باز شده خیلی خوب. من این جاده رو رفتم، اینا رفتن آب گرم کیوی، بعد موندم خدایا در اینا موندن آب گرم، اینا چرا نمیان؟ مه داره میزنه، من با صلوات تو دلم خلاصه سرت درد نیارم. بلند شدم اومدم گفتم آی سالومه، امروز مادرت با جون خودش بازی کرد، 30,000 تومن در آورد. بعد گفتم شما درس بخون. راننده خطی ویژه شدم، دیدم که مثلا میرفتم تا آستارا و برگردم بیاد دخلم پر بشه، دیدم جوابگو نیست. رفتم توی ماهی فروشا، مثلا 4 صبح 5 صبح میرفتم اونجا. خب اون موقع سر جوونیام بود، اونایی که ماهی آور بودن، مردهایی که اونجا بودن یک جوری من نگاه میکردن، دیگه نمیدونستن که من اون موقع برای چی میام تو اون بازار. یک روز دیدم یک پسری اومد به آقای پورغلامی گفت آقای پورغلامی این خانم هر روز میاد اینجا. گفت بابا این دارای 4 فرزنده، این مشکلات زندگی داره، اومد اینجا ماهی فروشی کنه. اون بنده خدا گفت ماهی‌های کوچیک منه، همه رو بدی به این خانم، ولی اسم من نبر. باری که به من میداد مثلا خیلی ذوق میکردم، مثلا این فکر کن 30 تا ماهی به من داده، من 30 تا ماهی رو سود میکردم، پولش میبردم میدادم. من مغازه نداشتم، کنار خیابون وای میسادم، باد، طوفان، برف، کولاک میخورد سر من، اونجا میخواستم ماهی بفروشم، دستم یخ میزد، میخواستم یه پولی بگیرم برم خونه. با این مشکلات درسته من ستیز کردم، ولی خب خدا رو شکر میکنم 2 باب مغازه دارم. میگم همه چی خواستن دیگه، خواستن توانستنه. 30 ساله تو این غرفه حدود 7 سالی میشه، 6 سال یا 7 سال تو این غرفه ما. دوباره تازه دادن دیگه اینجا رو بگیم 6 سال پیش 7 سال پیش ما دادن. این هم موضوع ما بسرید. بعض ست الان 4-5 روزه ست شروع شد. 2-3 روز که دریا کولاک بود، ماهی که ماهی سفید الان شده 1 میلیون 500 تومن 300 تومن 200 تومن 150 تومن. تا ست بخواد مثلا تو قلتک بیفته ماهی فراوان باشه، همه اگر ماهی بیارن یعنی ست اون پول قیمت ها شکسته میشه. خب مشخصه دیگه چرا ست کم شده، چرا 4 جانبه گرفتن دیگه. من یادمه خب یه ماهی از تالاب گرفتن 5 کیلو، ازنبرون اونجا تخم ریزی میکرد. الان مردم دیگه اون تالاب هم از دست دادن. چرا دلم برای تالابی شهر زیبای من نسوزه؟ چرا نسوزه؟ چرا اون قایقرانی که میخواست کار بکنه 4 نفر مسافر ببره تو تالاب کو دیگه؟ همه داد دارن، همه فریاد دارن. درسته من یه خانومم، پرچم خانوما رو بردم بالا، ولی به قدری سختی کشیدم احساس نمی‌کنم تو این مردها من بزرگ شدم. یکی نمیاد به من بگه سهیلا، یعنی آقا سهیل
آقا سهیل سلام، آقا سهیل خیلی نوکرتم، آقا سهیل خیلی دوستت دارم. لعنه همشون همینطوریه. به من میگفتن سویدا، میگفتن سویدا چیه؟ بار دیگه سویدا بگی سلام علیکی وجود نداره. مثلا آقایون میان الان اونجا ماهی بگیرن، خب همینطور دور هستن منتها سرپا، من بینشونم دستشون رو شونه من. پسر من مثلا یکی 40 ساله است، یکی 35 ساله است، همین بغل دست من واسه. همه میگه مادر جابر مادر تو نیست، مادر ما هم هست. زنها مقصر خب خودشون نیستن، هیچ کس نیست دست اینا رو بگیره. چطور کسی میگه بود دست منو بگیره؟ منم میشدم یکی از اون زنها، میرفتم برای خودم دودی میشدم، میرفتم برای خودم و خب. ولی میخوام بگم من اونطوری نشدم، ولی کسی نیست که هیچ کسی بتونه، بعضی زنها نمیتونه که مثلا سهیل بشه بره تو مردها کار کنه. من خانوم بودم، خانومم خانومه دیگه، چه فرق میکنه؟ خانوم خانومه، ولی خب دیگه پشت کارش فرق میکنه، کار کردن خانوم فرق میکنه، حرکت خانوم فرق میکنه. زنهایی داریم مقاومت کار، بله کار تو خونه دارن، خیلی کارهای دیگه، ولی من فکر نکنم آقا سهیلی 2 تا بشه. بیا اینجا. فدای قلبت، نوکرتم. خیلی آقایی، خیلی دوست دارم. من نوکرتم. فدای قلبت، عزیز دل من. یعنی شما خوب بودی، من خوبم. تو خیالم باز میگم مرد. تو خیال مثلا من یک زنم، زنها رو حمایت میکنم، ولی احساس نمیکنم که زن هستم. احساس زنی ندارم. میدونی چطوریه؟ یه خانم یه آقا بیاد دستش بگیره یه احساسی داره، ولی یا آقایی بیاد منو بغل کنه احساس نداره. کار زنونه نمیتونم بکنم. کار زنونه هم که دیروز شما با من کنه، یه دوستم به من گفت آقا موهات سفید شده، بیا من برای رنگ اینقدر خواهش کرد موهامو رنگ کردم. سلمونی هم که سلمونی مردونه میرم، اصلا سلمونی زنونه هم نمیرم. خواهر نیستن بالاتر از 100 تا مرد بالاتره. 100 تا 2 مردی میتونه 4 تا بچه رو بزرگ کنه. آره اصلا بچه کیه؟ برای خودش بازار بزرگگری شیزن از شیزن هم بالاتر. عشق همه است، عشق همه است تو انزلی. همه دوستش دارم. آقا سهیل دیگه به هر کی بگی تو انزلی میشه. من اون زمان درسته من هیچی نداشتم یه ماهی بخرم. الان مثلا میام ماهی میشه 50 میلیون پول میدم بدون چک، بدون سفته، بدون اینکه اول پول بدم، بار میارم میفروشم، پول میبرم میدم. یعنی اعتماد کسب کردم که همه منو قبول داشته باشن، همه من اعتماد کنن. من این جریان منم به پسرم میگم تو بازار شاید مادرتو بدها نباشه، باید یه طوری قدم برداری که نکنه که پسر پول یکی رو بذاری بمونه. یه مثلا خدایی نگرده، اینا رو همه رو به پسرم میگم. الان من فکر کن یه خانومی که ببینم وضع حالش بیاد بگه آقا سهیل یه ماهی برام خوب کن، من هیچی ندارم برای بچه‌ها، شاید اون ماهی رو با یه پولی هم بهش بدم بره. الخصوص عید باشه، چهارشنبه سوری باشه، غیر ممکنه. خدا خودش میدونه. اگر هر چیزی هم میخواد، اگر خداوند به من میده، قلب مهربون منه دیگه. واسه من جای تعجب بود که یه زن با وجود داشتن بچه مثل یه مرد می اومد تو جمع مردا و به کسی هم رو نمیداد به هیچ عنوان، و همه هم
بهش احترام میذارن و میذاشتن و میذارن. آقا سهیل ما رو از اون ابتدایی که اومد تو انزلی شروع کرد به کار ماهی ایشونو میشناسم. حالا هولوش فکر کنم حدود 40 سال باشه تو کار ماهی. آدم بسیار مثبت، خوب، خانم زحمتکش، خیلی فعال، خیلی زندگی دوست، خانواده دوست. دیگه هر چی ازش بگم کم. پدرم مغازه‌دار بود، ماهی فروش بود. به خاطر بچه بودیم سویلا رو دیدیم. من خودم هم چند سال باهاش کار کردم، نزدیک 5 سال 6 سال با سویلا شریک بودم من تو همین مغازه. که دیگه رفتم اون مغازه رو خریدم جدا شد. سویلا مادر بازار دیگه، ولی خودش دوست داره بگه من مردم. مثلا الان خودش ماهی نداره، مشتریش بیاد میاد ماهی منو میفروشه. دلسوزه، مهربانه. خدایی بهش همه چی میرسه. یعنی خودش واسه من اینجا شواهد تعریف کرده که پول نون نداشتم بذارم سر سفره جلوی 4 تا بچه. الان من 2 تا بچه دارم، خانم دارم، مردم رونا موندم. میگه میشه میگه یه دونه زن بدون شوهر 4 تا بچه قد نیم قد بزرگ کنه. من که پشت فرمان بشونم اینطوری بشونم هیچ کس باز من نمیشناسه. یک بار بچه پسر خاله من کلاس 3 بود، سوار ماشین کردم، دیدم شماره من زدن، گفتم بیا فلان جا. من فردایی رفتم، به من گفتن آقا سهیل سلام، اینجا چی میکنی؟ گفتم شما من خواستی من بیام، من نخواستم بیام پیش شما که ما نمیتونیم این ماها رو اینقدر زیر روسری نگه داشتیم ریزش کرده. سویلا رو من اولین بار قبل از اینکه ماهی فروش بشه تو سالن انصاری دیدم. کشتی یکی از رفیقام بود، فامیل خودش سویلا. عینک ریبن زده بود، ماهاشو آلمانی زده بود، اومده بود اونجا شباشیشی. اولین بار من اون اونجا دیدم تعجب کردم. فوتبال اولی زنی که وارد استادیوم شد من بودم. حالا کدوم فوتبال؟ ما اینجا کار میکردیم. 2 تا از همکارای من گفتن بهروز و رامی. گفت سهیل میای بریم فوتبال؟ گفتم چرا نمیام؟ یه موقع من اونجا نگیرم بگن این زن و فلانه. گفتم آقا من یه شال میبندم، یه شال میذارم، کلاه میذارم. بعد اون 2 تا رو گشتن، نوبت من شد. من ساندویچ خریده بودم با نوشابه. اومدیم یهو دیدیم که منم گشتم، من رفتم داخل استادیوم. همینطور رسیدم به این طبقات صندلی ها، این بر طبقات صندلی ها همه سود میزدن آقا سهیل ما دوست داریم. یه دونه مرده بود مال حفاظت اطلاعات بود، اونا گفتن سهیل من اون میشناخت. آمد گفت آقا سهیل ما تو رو دوست داریم، تو از کجا اومدی؟ ولی این دوستای من به من برگشتن گفتم بگو که از استخر اومدم. من اصلا نمی‌دونم استخر کجایه. مرد همش فکر گفت که من سرباز جلوی استادیوم زیر سوال ببرم، عمرن این کار نکردم. گفتم بابا من از خود استخر بلند شدم اومدم، اصلا از اینجا ورود نکردم. خبرنگار اونجا جلوی در بیاد با من مصاحبه کنه، این مال حفاظت اطلاعات نذاشت. گفتم یه روزی میشه زنها همه وارد استادیوم میشن. عاشق شدی تا الان؟ یک بار به گور اجدادم خندیدم. والا عاشق معنایی نداره که زندگی بر روال دوست داشتن. عشق چی معنایی داره؟ دوست داشته باشیم، من و شما میخوایم با هم زندگی کنیم، وقتی همدیگه رو درک کنیم دوست داشته باشیم، یعنی شاید 30 سالم با هم دیگه زندگی کنیم. خدا رو شکر که خونه بهترین خونه دارم، بهترین ماشین رو دارم، بهترین زندگی رو دارم. شغل منم بازم همون ماهی فروشم، همون آقا سهیلی که هستم کوچیک همه هستم.